خب سلام رفقا، بیایید بریم سراغ جدیدترین فیلم های اکران شده اکشن در سال 2026 که آدرنالین خونتون رو طبق معمول میترکونن و وقتتون رو نگیرن. بیایید شروع کنیم با فیلم پارتیزان شهروند محصول امریکا و آلمان در سال 2026. یه مرد معمولی وقتی میبینه قانون هیچ کارایی برای مقابله با خلافکارا نداره، خودش دست به کار میشه و به یه پارتیزان خشن و بیرحم تبدیل میشه. اون یک تنه به جنگ مجرمان و مقامات فاسد میره و ادای بتمن رو در میاره، اما خیلی زود اینترپل میفته دنبالش و همه چیز به یه موش و گربه بازی مرگبار و البته پر از خشونت تبدیل میشه که ارزش تماشای بالایی داره. نسخه دوبله داره، نمره 6.2 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای اکشن دل هور آورم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم فشار محصول بریتانیا و فرانسه در سال 2026. یه اکشن درام جنگی و پر از استرس رفقا. درست 72 سال قبل از بزرگترین حمله دریایی تاریخ تو جنگ جهانی دوم، یک ژنرال و یک هواشناس باید سخت‌ترین تصمیم دنیا رو بگیرن، یا حمله رو شروع کنن و جون هزاران نفر رو به خطر بندازن یا جنگ رو کلاً ببازن و کدوم رو انتخاب میکنن ما دیگه کاری باش نداریم. نسخه دوبله بله، نمره 7.3 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای جنگی دل هور آورم جا میگیره. فیلم بعدی هم فیلم مرد جنگی محصول امریکا در سال 2026. یک کهنه سرباز نیروی ویژه میفهمه که دختر خونده‌اش تو اوکراین توسط یک گروه از مزدوران بیرحم ربوده شده و این خیلی بده. حالا اون مجبور میشه دوباره اسلحه‌اش رو برداره و یک تنه وارد یه جهنم پر از آتش و خون بشه تا بتونه دخترش رو نجات بده. بچه‌ها فیلمش بی‌نظیره، اصلا به نمرش توجه نکنید که نمره 5 از 10 بوده. نسخه دوبله داره و سعی کنید با دوبله هم نبینید و تو ژانرهای اکشن هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم تیغ قصاب محصول چین در سال 2026. یه مأمور قانون محلی وقتی متوجه میشه که براش پاپوش دوختن، اما کلاتر میشه دیگه رفقا، و متهم به دزدی هم شده، باید بین شرف و آزادیش یکی رو انتخاب کنه. پس تصمیم میگیره با مهارت‌های رزمیش بیفته به جون یه گروه مخفی از مأموران فاسد و یه تنه همشون رو از بین ببره. یه اکشن رزمی پرسرعت که خوراک طرفدارای این سبکه. نسخه دوبله دار، نمره 59 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای اکشن رزمی جنایی هم جا میگیره. رفقا نمرات تمام این فیلم‌ها پایین بالا زیاد داره و برای تازه اکران شده. اما بریم سراغ فیلم بعدی، یعنی فیلم اربابان کیهان محصول امریکا در سال 2026. پرنس آدام بعد از سالها زندگی مخفیانه روی زمین بالاخره یه شمشیر جادویی پیدا میکنه که اون رو به یک جنگجوی قدرتمند به اسم هیمن تبدیل میکنه. حالا اون باید برگرده به سیاره مادریش تا با کمک دوستاش سرزمینش رو از چنگ یه جادوگر خبیث به اسم یه داداشی نجات بده. یه اکشن فانتزی و پر از نبردهای حماسی که بچه‌ها فیلمو واقعا تماشایش کرده. نسخه دوبله داره، میانگین نمراتش تقریبا 7 از 10 بوده ولی پایین بالا خیلی داره و تو ژانرهای اکشن ماجراجویی کمدی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم شوهران در عمل محصول کره جنوبی و شبکه نتفلیکس در سال 2026. وقتی یه زن توسط یه کارتل مواد مخدر ربوده میشه، شوهر سابقش که یه بازرس مواده و شوهر جدیدش که یه دامپزشکه با تمام اختلافاتی که با هم دارن مجبور میشن با هم متحد بشن. اونا وارد یه عملیات نجات پردردسر میشن که همین باعث شده که یه اکشن کمدی کره‌ای به شدت خنده‌دار که هم دعوا داره هم کلی موقعیت بامزه شکل بگیره. نسخه دوبله بله، نمره 6.8 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن کمدی هم جا میگیره. اما بریم سراغ انتهای این لیست خودمون با فیلم در میان خاکستری محصول امریکا در سال 2026. داستان یه تیم مخفی از ماموران ویژه است که وقتی یه دیکتاتور بیرحم میلیاردها دلار پول رو میدزده استخدام میشن تا این پول رو پس بگیرن. اما خیلی زود این ماموریت سرقت تبدیل میشه به میدون جنگ مرگبار پر از خیانت، گلوله و آتش و اینجا نشون میده که پول میتونه واقعیت آدما رو به خوبی نمایش بده. پیشنهاد میدم بچه‌ها این فیلمو حتما ببینید نسبت به بقیه‌شون. نسخه دوبله داره، نمره 6.3 از 10 رو هم کسب کرده که خیلی خوب بوده، تقریبا 7 هم بوده، یه ذره آماده پایین‌تر و تو ژانرهای اکشن دل هور آور درام هم جا میگیره. و حالا رفقا اگر دنبال 7 از فیلم‌های دیگه اکشن در سال 2026 هستید که با اینا متفاوته، ویدیویی که رو صفحه داره بهتون پیشنهاد داده میشه رو اصلا از دست ندید. خیلی مخلصیم، تا بعد، پیس.